دوستان عزیز، یاران، همراهان، همکاران عزیزی که با ما هستند، این برنامه در حال حاضر روز شنبه 5 مهر 1399 برابر با 26 سپتامبر 2020 به نظر شما میرسه. برنامه فراسوی گذار گفتمان نوین دموکراسی و داد در واقع میپردازد به آنچه که ما از گذشته باید بیاموزیم، دانسته ها و دانش خود را به کار بگیریم، بتوانیم تحلیل درستی از اوضاع به دست بدهیم و بتوانیم راهکارها را مشخص کنیم با استفاده از تحلیل علمی، بررسی های اجتماعی و تاریخی، راهکارهایی را در پیش بگیریم که انقلاب دموکراتیک ما به ثمر برسد، یعنی مستقر شود، انقلاب که در دوران معاصر برای عدالت و برای آزادی با انقلاب مشروطه تجسم پیدا کرد و همواره تا این لحظه عوامل بیگانه علیه این انقلاب دموکراتیک با کمک نیروهای واپسگرای داخلی، دشمنان مردم از خارج و داخل، همچون دورانی که اعراب مسلمان به ایران حمله کردند و عوامل داخلی با آنها ساختند و باز هم مردم ما که از ظلم و جور حکام ساسانی به تنگ آمده بودند در این اواخر، خفت و خاری تاریخی را تا امروز حمل کنند. زنان و مردان این کشور به بردگی رفتند. آن کسانی که حمله کردند بیش از 20 سال طول کشید تا ایران را تسخیر کنند. مردم مقاومت کردند تا 200 سال بعد، 250 سال بعد توانستند مبارزاتی را که علیه سلطه غارتگران مسلمان بود به نقاطی برسانند که دوباره این کشور را از تعفن حضور خلفا و غارتگران مسلمان خلاص کنند. اما دریغ، در دوران معاصر آنچه که طی نشد، آنچه که طی نشد، تداوم استبداد بود که کمک کرد به اینکه جامعه عقب مانده باقی بماند، زمانی که اروپا پله‌های پیشرفت را با سرعت طی می‌کرد. ما در ایران حکومتی داشتیم که استبداد قاجاریه گفته می شود و ما انقلاب معاصر برای دموکراسی با مشروطه تجسم پیدا کرد.
همچنان ناکامیم؟ این سوال را مطرح می‌کنیم با یاران، همراهان مردمی که با سالها مبارزه برای آزادی، برای عدالت تجربه اندوختند، برون و درون کشور و در عمق جامعه با زحمت کشان هم صدا و هم گام بودند تا کنون. ولی باوریم که گذشته چراغ راه آینده است. این سوال را مطرح می کنیم. آیا اگر استبداد را عامل اصلی وضع موجود و بدبختی و ویرانی کشور بدانیم و وابستگی، در حال حاضر آیا همین استبداد نیست که وضع ما را به مراتب از استبدادهای گذشته بدتر کرده؟ انقلاب 57 سوالی اول این است: اگر کنشگران به سامان بودند، اگر فعالین، مبارزین، شخصیت‌های سیاسی که به تعداد زیاد وجود داشتند، روشنفکران مردمی، شاعران، هنرمندان، مبارزین، اگر به سامان بودند، آیا باز هم می توانست با سازی استبداد، با این فاجعه حکومت اراذل اوباش به ثمر برسد؟ سوال دومی که آیا راهی جز این وجود دارد که استبداد از این کشور ریشه کن شود و نظام دموکراتیک مردم سالار، یعنی نظامی که توسط مردم، برای مردم و با مردم مستقر شود، تنها راه نجات این کشور نیست؟ درود می‌فرستم به آقای بامداد عزیز. به این دو سوال اساسی می‌خواستم ایشون پاسخ بدن. درود بر شما آقای بامداد گرامی. درود بر شما جناب بدیعی. خیلی خوشحالم از اینکه این وقت رو به من میدین تا با دوستان چند کلمه گفتگو داشته باشم. جناب بدیعی، سخنم رو با از اینجا شروع میکنم. خیلی سپاسگزارم از این مقدمتون، چون مربوط میشه به نکته ای که میخواستم. اگه ممکنه تصویرتون با ما به اشتراک بگذارید آقای بامداد. بله بفرمید. پوزش یک لحظه. بفرمایید آقای بامداد عزیز. بله جناب بدی، اخیراً یه مطلبی به دستم رسید که فرستادم برای بعضی از دوستان. مطلب خواندنی بود به زبان بسیار ساده‌ای. مقایسه‌ای کرده بود بین دو شخصیت که اسمش برای نامشون برای همه ماها آشناست، یکی نوری، فضل‌الله نوری، و دیگری ماری کوری که ما به فارسی میگیم ماری کوری، و در حقیقت این مفهوم رو در ذهن ما تداعی میکنه که مثلا ایشون ممکنه نابینا بوده باشه. اما به هر حال با استفاده از همین بازی با کلمه، این مطلب اشاره کرده بود که هر کدوم از اینها، اونی که اسمش به صورت چکیدهش دارم میگم، اونی که اسمش کوری بود سمبل نور بود، سمبل دانش بود، سمبل پیشرفت بشری بود، و اینکه در سایه علم اون، در سایه نوری که اون به جهان تابید با علمش، با دانشش، با تلاشش، در حالی که امکانات بسیار کمی هم داشت، جان بسیاری از انسانها رو نجات داد در طول تاریخ معاصر، و دانش‌های زیادی بر اساس اطلاعات به دست آورده و تحقیقات این عزیز
پایه‌گذاری شده که همچنان در خدمت بشریت هستش، و اون که اسم نوری بر خودش داشت سمبل جهل بود، سمبل نادانی بود، سمبل حماقت بود، سمبل جنایت بود، و آن چیزی که جامعه ما در حال حاضر بهش دوچاره بخشی از حاصل وجود چنین موجودیه. کما اینکه میدونیم، خیلی ها میدونن، زمانی که بعد از بهمن 57 از اولین کارهایی که شد در حقیقت یکی از بزرگترین بزرگراه ها رو به نام ایشون نامگذاری کردند و نوعی انتقام گیری بود از پدران ما، اندیشمندان بزرگ صدر مشروطیت و انقلابیون صدر مشروطیت، نوعی دهنکجی به اونها. و عزیزی برای من نوشته بود که چگونه است که نوری که مربوط به گذشته است ما همچنان ازش صدمه میخوریم و چطور شد که سال 57 اینها اون تفکر به قدرت رسید. ماجرا از اینجاست که همونطوری که شما تو مقدمه اشاره کردید، حالا برمیگردم به همون صحبتی که شما عزیز گرامی مطرح کردید، همه حکومت‌های دنیا، حکومت‌های مقتدر دنیا یا وابستگی به قدرت خارجی دارند یا قدرتشون رو از مردم میگیرن. در کنار این تعریف، همه حکومت‌های مستبد دنیا هم بر دو پای استوار هستند، یا از قدرت خارجی در حقیقت کمک میگیرن و وابسته به اونها هستند، و یا بر جهل داخلی سوار هستند، یا هر دوی اینها رو دارن. متاسفانه مسئله استبداد مسئله موزل بزرگ جامعه ماست، و استبداد تا اون حد پیش میره که حتی ممکنه به خودش، به اون جاهل هم صدمه بزنه، به حامیانش هم صدمه بزنه. این در طبیعتشه، در طبیعت معذرت میخوام استبداد بر پایه جهل استواره، و جاهل در حقیقت در اون طبیعت خودش حتی ممکنه به ضرر خودش هم کار بکنه، حتی به ضرر خود مستبد کار کنه، اما مستبد چاره ای نداره غیر از اینکه از این جاهل و از این جهل بهره برداری بکنه برای اینکه سیستم خودش رو پیش ببره. همین جوریه که محمد علی شاهی که حاضر نیست گردن بگذاره به خواسته های مردم، خواسته های بزرگان صدر مشروطه که به هر حال اونها مبارزاتشون بر پایه های مردمی استوار بود، میاد انگشت میذاره روی جاهلین و متحد خودش رو در فضل‌الله نوری پیدا میکنه. همین جوریه که متاسفانه در دوران معاصر شاهی که به هر حال دوست داشت کشور مجلدی داشته باشه و پوزی به قول معروف به خارجی ها بده، و اینکه در سایه کارهای اون، خدمات اون، چه پیشرفت هایی توی مملکت اتفاق افتاده و اینها رو به پای خودش بنویسه، میاد از جاهلین، مذهبیون، خرافاتیون، اینها رو به عنوان متحد خودش انتخاب میکنه، ملیون، آزادی خواهان، اندیشمندان رو محدود میکنه، قلع و قمع میکنه. و چون اینه که تو سال 57 موقعی که اینها بی حساب و کتاب امکانات داشتن، امکاناتی که سالیان سال بسیاری از اینها حقوق بگیر ساواک بودن، حقوق بگیر دولت بودن، و بسیارشون حقوق بگیر مستقیم ساواک بودن، وظیفه‌ای هم نداشتن غیر از اینکه برن بالای منبر امام حسین رو به قول معروف بکشن و از علی بگن و از طفلان مسلم بگن، و در یک رو 20 دقیقه آخر صحبتشون هم به خاندان جلیل سلطنت دعا بکنن. این وظیفه‌شون بود و به نحو احسن هم انجام میدادن. در برابر این امکانات بسیار زیادی میگرفتن، تشکیلاتشون قرار بود، و متاسفانه حکومت شاد خود سیاست شاد بر این اساس استوار بود که اینها متحدین طبیعیش در حقیقت در برابر آزادی خواهان، در برابر چپ ها و کمونیست ها خواهد بود. چون همه رو، هر کسی که طرفدار استبداد نبود میگفت اینا همه کمونیست هست، اینا همه وابسته به حزب تودن و وابسته به خارجن، و به این روی که مثلا چهرهای ملی هم که اصلا ربطی به این ماجرا ندارن، امثال بختیارها و فروهرها و اینها در تا اون سال آخر زندان بودن همشون.
و این جوریه که در اون زمانی که نیاز بود جامعه تشکیلاتی داشته باشه، ما جامعه مدنی نداشتیم متاسفانه، سیاسیونمون هم آزادی خواهان و اندیشمندانمون هم توی زندان بودن، امکان ارتباط وجود نداشت در اثر اون خفقان دیکتاتوری زمان شاه. و برای همین بود که روحانیتی که بقای خودش رو، اصلا تفکر خودش رو بر اساس جهل و جهالت و خرافات بنا کرده، تونست دست بالا رو پیدا بکنه و این وزنه رفته رفته هی سنگین تر شد به خاطر ارتباطاتی که درون مردم داشتن، تونستن با تکیه بر اقشار ناآگاه‌تر جامعه این وزنه رو هی سنگین تر بکنن و قدرت بیشتری به دست بیارن. متاسفانه برخلاف اون چیزی که بسیاری فکر میکنن، در همون سال 57 حداقل در سطر کلان شهرها، مشخصا تهران، افرادی که روشن بودن، دانشجوها، دانش آموزان، اینها همه مطلقاً در صفه مذهبیون و در صفه به هر حال مستبدین و خرافاتی ها و طرفدار خمینی قرار نمی گرفتن، اکثریتشون منظورم، نه همشون، اکثریتشون منظورم، اینهایی که با علم آگاهی سر و کار داشتن در صفه مخالفین بودن. در اون زمان ما داریم، برخلاف اون تبلیغاتی که شده و میشه در این 40 ساله، ما کانون نویسنده ها رو داریم، کانون نویسندگان رو داریم، سازمان های سیاسی رو داریم. الان مثلا وقتی از سازمان سیاسی اون موقع صحبت میکنن، فقط از حزب توده صحبت میکنن که از روز اول به دنبال به قول معروف آرایش دادن چهره این حکومت بود، به خاطر اینکه سیاستش از جای دیگه تعیین میشد. ولی سازمان های سیاسی ما در سازمان در حزب توده خلاصه نمیشد. ما کردستان رو داریم که یک پارچه اصلا در اون چیزی که اسمش مثلا رفراندوم جمهوری اسلامی شرکت نکردن هرگز. و برای همین هم خمینی که در برابر ارتش شاهنشاهی که در اون چند ماهه دوران پیش از بهمن 57 سرکوب میکرد، کشتار میکرد، هرگز دستور جهاد نداد، ولی علیه کردستان دستور جهاد داد، فتوای جهاد داد. و در بسیاری نقاط دیگه وقتی که حکومت هجوم آورد، وقتی جهل ناآگاهی هجوم آورد، به دانشگاه ها حمله کرد تحت عنوان انقلاب فرهنگی. یعنی مانع اصلی رو اینها اومدن در درجه اول برای سرکوب بعدی، سرکوب بزرگ بعدی، گام به گام اینها جلو اومدن. در تابستان 58 در کنار حمله به کردستان به سازمان های سیاسی حمله کردند، دفاتر روزنامه ها رو بستن که در اون فرصت کوتاه تونسته بودن، جامعه در حال شکوفایی بود، در حقیقت جامعه مدنی آگاهی در حال شکوفایی بود، ولی اولش بود، هنوز غنچه بود، هنوز تازه شکفته بود، زمانی وجود نداشت براش تا بتونه جا بیفته، تا بتونه بحث ادامه پیدا بکنه. اگر دوستان خاطرشون باشه، برای نسل جدید میگم که نمیدونن، سر هر چهارراهی، سر هر گذری، ده ها انسان رو میدیدین وایستادن دارن با هم بحث میکنن، گروه گروه با هم دیگه دارن بحث میکنن، از زوایا هم با هم حرف میزنن، کسی تو سر هم دیگه نمیزنه، مگر جریانی که هدایت میشد از طرف حکومت و تحت عنوان حزب اللهی و که اون موقع به فالانژیست معروف بودن، حمله میکردن با چوب و چماق و تظاهرات رو به هم میزدن، میز کتاب رو به هم میزدن، بحث ها رو به هم میزدن، حمله میکردن که کاملا هدایت شده بودن از طرف جریانی که قصد جریان حاکمی که قصد سرکوب داشت دمیده چینی میکرد. ولی درون جامعه این آگاهی در حال رشد بود. برای همین اول اون نقاطی رو که آگاهی بخش بودن، مثل سازمان های سیاسی، مثل روزنامه ها، مشخصا مطبوعات، اومدن به اینها حمله کردن در درجه اول. و وقتی که موفق نشدن در همون هجوم اول این کار انجام بدن، در گام بعدی این کار انجام، در گام بعدی رفتن به سراغ دانشگاه ها در بهار 59 تحت عنوان جلدی انقلاب فرهنگی حمله کردند و دانشگاه ها رو بستن، دانشگاه های مملکت رو تعطیل کردن، قلق و غم کردن، تعداد بسیاری رو ضرب و شتم تلفات داشت، حتی که حتی آمار صحیح هم ازش در دست نیست، اما تلفات داشت این هجومشون به دانشگاه ها. و بعد از اون بود تا تونستند رفته رفته این
هشت پای سرکوبشون رو گسترده تر بکنن تا بتونن در بهار سال 60، در خرداد سال 60 هجوم بزرگشون رو شروع بکنن و متاسفانه موفق هم شدن. اما اون چیزی که یاور اصلیشون بود همانا جهل و ناآگاهی بود و همونطوری که شما بارها تو گفتهاتون اشاره کردید، ما دو گروه بیشتر نداریم آقای بدی، یا یک گروه طرفدار استبدادن، یک گروه بر ضد استبداد هستن. فرقی هم نمیکنه در چه لباسی باشن، ممکنه لباس نظامی تنشون باشه، ممکنه تاج بر سر داشته باشن، ممکنه عمامه بر سر داشته باشن، ممکنه یونیفرم به خصوصی تنشون باشه یا هر چیز دیگه، لباس گلگلی تنشون باشه یا اس اس رویشون نشون باشه، فرقی نمیکنه. اونهایی که به دنبال استبداد هستن همواره به جهل و ناآگاهی نیاز دارن، همواره دشمن آگاهی هستند، دشمن آزادی هستند، و اونهایی که بر علیه استبداد هستند خواهان عدالت و یک جامعه باز، جامعه که درونش گفتمان در جریان باشه، مسائل جدیدی که به وجود میاد، مسائل گذشته، تاریخ و مسائلی که به وجود میاد، تکنولوژی جدید و مشکلاتی که با خودش میاره، زندگی مدرن، تمام اینا به بحث گذاشته بشه، گفتگو بشه در موردش و جامعه به پیش بره، جلو بره. اینها اونهایی هستن که مخالف استبدادن و همواره این دو نیرو با هم در تضادن، نمیتونن، اینها با هم تناسبی ندارن، اینها دائم در تضادن، در کشاکشن. دیر یا زود درگیری بینشون شروع میشه و به غالب شدن یکیشون ختم میشه. پس اگر بنابر این باشه که ما جامعه ای در آینده خودمون، جامعه آزادی در نظر داشته باشیم، همواره باید گوش به زنگ باشیم و نگذاریم هیچ نوع شکلی از استبداد شکل بگیره، در درجه اول در درون جبهه مردم، جبهه مبارزاتی مردم یک، و بعد در روز پیروزی وقتی که شرایط به قول معروف تاریخی اون برقرار خواهد شد و قانون اساسی نوشته خواهد شد، در اون زمان هم باید هوشیار بود و هرگز اجازه نداد، چون دموکراسی، آزادی همواره در خطره، همواره در خطر مستبدین هست. عرض کردم این کشاکش و درگیری همواره وجود داره، ولی باید سازوکارهایی ایجاد کرد و انسانهای آزادی خواه، انسانهای ضد استبداد همواره باید هوشیار باشن، آگاه باشن و خودشون رو پالایش بدن و اجازه ندن که استبداد به شکل دیگه درونشون حاکم بشه و یا در درون جامعه حاکم بشه. این به اختصار بود، امیدوارم که تونسته باشم منظورم رو بیان کرده باشم. سپاسگزارم از وقتی که به من دادید. سپاسگزارم از شما آقای بامداد عزیز. بله خب البته این بحث ادامه داره در برنامه‌های دیگه در واقع و همچنین با دوستان دیگه.